خودتو کنترل کن سما. تو الان باید قوی باشی. نمیتونم توی همچین وضعیتی ببینمش. خالدون از من عصبانی بشه، دعوام کنه، اصلا به من اعتراض کنه، اما توی همچین وضعیتی نباشه. اون فکر میکنه من بهش اهمیت نمیدم، اما اون نمیدونه وقتی حتی ذره هم اذیت بشه من میتونم حسش کنم. من همیشه تلاش کردم اون از رفتارهای من راضی باشه و یه کاری کنم که اون این حس رو داشته باشه که من اونو دوستش دارم. اون میدونه، اون میفهمه که تو دوستش داری. اونم تو رو خیلی دوست داره. پس چرا به هوش نمیاد؟ چشاشو باز نمیکنه؟